الله الرحمن الرحیم. حمد و سپاس و ثنا و ستایش الله رب العالمین رو که در جلسه دیگه از داستان یاران رسول خدا صلی الله علیه و سلم در خدمتون هستم. سیمایی دیگه از سیمای یاران محمد رحمت للعالمین صلی الله علیه و سلم. دانش آموزی دیگه، شاگردی دیگه، فارغ التحصیلی دیگه ای از مدرسه نبوت، از عصر نبوت. بله، ابو حذیفه ابن عتبه رضی الله عنه. ایشون قبلا در قصه هایی که داشتیم در سیرت صحابه در موردشون صحبت شده، حتما هم خودتون میشناسید. اما اون چیزی که باید بدونید اینه که ایشون جز سابقین اولین هست در بین مسلمانان و پدرش هم جز بزرگان قریش و اشراف قریش هست و حاکمان و سروران قریش به حساب میاد، در جایی که حتی پدر ایشون رو به عنوان یک رهبری مطاع اسمی بردن، عتبه ابن ربیعه رو. از اون طرف امیه ابن ابی سلط که خب باز با همینا نسبت فامیلی داره، تصور میکرد که یه روزی خودش میخواد قرار باشه پیامبری باشه، باید خودش باشه، تا اینکه خب پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم خداوند مبعوث کرد ایشون رو. دیدیم که ایشون خودش، برادرش، اینها همه در این ماجرا مخالفت شدیدی علیه اسلام و مسلمانان کردن. اما نکته‌ای که ما اینجا داریم در موردش صحبت میکنیم، در مورد ابو حذیفه میخوایم صحبت کنیم که این ابو حذیفه پدرش خودش در رأس مشرکانه، در رأس مخالفین دین هست. چه اتفاقی میفته که واقعا ببینید انسان‌ها جدا میشن از همدیگه و خیر و شر جدا میشه. گاه میبینید کل اعضای یک خانواده در یک موقعیت قرار میگیرن، یه فرزند دیگه در یک موقعیت دیگه. خب ما خوبه که نگاه بکنیم امام ذهبی چگونه ایشون رو معرفی میکنه. وقتی امام ذهبی میخواد معرفی بکنه ابو حذیفه ابن عتبه رو، میگه که از سید الکبیر، یه شخص سرور و بزرگی که از شهید هم هست. ابو حذیفه خب کی هست؟ ابن شیخ الجاهلیه، فرزند شیخ بزرگ جاهلیت، عتبه ابن ربیعه ابن عبدالشمس ابن عبدمناف، داره خب سلسلهش میاره. یعنی پس ابو حذیفه ابن کیه؟ عتبه ابن ربیعه. بعد این مقداری براتون بیشتر باز بشه ببینید داستان چیه. نیا کنید لحظه ای که ابو حذیفه اسلام رو میپذیره، در واقع خانوادهش جزو مخالفین و سرسخت‌ترین افراد در برابر اسلام هستن. ابو حذیفه علی‌رغمی که پسر عتبه ابن ربیعه هست، خب اسلام رو میپذیره، تمام رنج ها رو به دوش میکشه. جزو کسانی هم هست که به حبشه هجرت میکنه، به مدینه دوباره هجرت داره و کتب تاریخ و سیر در مورد ایشون صحبت میکنن. میگن که قبل از این که حتی رسول خدا صلی الله علیه وسلم وارد خونه اون ارقم بشه، دارالارقم که محل دعوت هست، دعوت سری، ایشون مسلمان شده و از هر دو هجرت بهره مند شده. خوب داشته باشید همسر ایشون هم سهیله بنت سهیل هست، سهیله بنت سهیل ابن عمرو عامری، که خب همسر ایشون هم مسلمان شده، کنار ایشون هست. خب همسر ایشون در واقع دختر سهیل ابن عمرو هست. سهیل ابن عمرو هم از بزرگان قریش به حساب میاد. اما در مورد اسم ابو حذیفه مورخین اختلاف کردن. برخی گفتن اسمش هشیمه، برخی گفتن مقسمه، برخی گفتن هاشمه، برخی گفتن محشمه، برخی اون قیس گفتن و اسمای متعدد. اما این کنیه ایشون که ابو حذیفه باشه در تاریخ غلبه کرده و بر این همه متفقن که ابو حذیفه پسر عتبه این اسم مال اون هست و واقعیت اینه. اون اسمهای دیگه حالا در موردش چندون چون صحبت است. صحابه هم ایشون رو به نام ابو حذیفه صدا می‌کردند و لقبی که داشت در مورد ایشون در صد مطرح میشه. ابن عبدالبر در مورد ابو حذیفه چی میگه؟ میگه ابو حذیفه از بزرگان صحابه هست،
از مهاجرین اولین هست. خداوند هر گونه شرف و فضل و اینها رو شامل حالش کرده، از کسایی که در هر دو قبله نماز خونده، صلی القبلتین، یعنی به هم بیت المقدس هم به کعبه، هر دو هجرت شامل حالش شده، هر دو هجرت حبشه و مدینه رو ایشون پشت سر گذاشته. و قبل از اینکه رسول خدا صلی الله علیه و آله در دارالارقم دعوتش رو شروع کنه، ایشون چیکار شده بوده؟ مسلمان شده بوده و جزو کسانی بوده که دیگران رو به اسلام دعوت می‌کرده. پس تا این لحظه داشته باشید این سبقت ابو حذیفه در اسلام و اینکه هجرت میکنه ایشون بالاخره به حبشه 2 مرتبه حتی و دوباره به مدینه منوره، نشون دهنده شخصیت و حالت ممتاز این صحابی بزرگوار هست. نگاه کنید نکته‌ای که وجود داره در این مسئله، در واقع ابو حذیفه برادر هند بنت عتبه هست، همسر ابو سفیان. ابو حذیفه پسر عتبه هست. عتبه پسر دیگری داره که اینا همه جزو رؤسای جاهلیت هستند. ابو سفیان شوهر خواهرش هست. اما خب خداوند اسلام رو شامل حال این بنده بزرگوار کرده. شاید شما در داستان مولای ابو حذیفه شنیده باشید، سالم مولای ابو حذیفه، که اون غلامی که داشت، این غلام رو حتی به پسرخوندگی خودش انتخاب کرد و اینها مسلمان شدن، همه با هم بودن در یک خانواده‌ای که در رأس مقابله با اسلام قرار گرفت، یعنی جزء اصلی ترین خانواده هایی که برای مقابله با دین قرار گرفته. حالا ابو حذیفه هم جزء کسانی که در بدر هم هست، جزء اصحاب بدره که رسول خدا صلی الله علیه و آله اون همه فضایل رو در مورد اصحاب بدر آورده که حتی بهشون میگه ای معلوم ما شئتم، برید در کار دلتون میخواد بکنید، چرا که شما خدا شما رو بخشیده. خب اصحاب بدری که دیگه اشتباه نمیکنن، اینها مراحل امتحانات رو پشت سر گذاشتن. و شعرا در این موارد خب زیاد دارن در تاریخ، من نمیخوام زیاد به اون موارد اشاره بکنم، میخوام قصه رو داشته باشیم. تقریبا سن ابو حذیفه 30 سال هست که اسلام رو میپذیره و ایشون نیومده برای اینکه اسلام رو برای دنیا بپذیره، برای قدرت بپذیره، برای شهرت بپذیره، چرا که هم خانواده خودش، هم خانواده همسرش، هم خواهران و هم برادران و هم وابستگانش همه از رجال و اشراف قریشن. همه از رجال اشراف قریشن. حالا که تو اسلام رو بپذیری، اونم در اون شرایط، ببین چه سختی ها و رنج هایی رو به همراه داره. برخی متاسفانه نسبت به دین فهم ندارن و صحابه پیامبر رو به گونه‌ای جلوه میدن که انسان تعجب میکنه که واقعا این تفکر چیه، یعنی عدم آشنایی با تاریخ اینها رو در دچار یک ابهام و خیلی از موارد خاص کرده. دقیقاً اسلام رو ایشون به خاطر الله رب العالمین میپذیره، به خاطر حقیقت دین و به خاطر خوشنودی رسول خدا صلی الله علیه و سلم. پدر ایشون خب جزو سران و بزرگان قریش هست، عتبه هست، بزرگترین مکان رو در بین قبایل قریش داره. خب ببینید این چه وضعیتی وجود داره. اما ایشون خودش رو در سختی، در رنج، در بدترین شرایط قرار میده، فقط و فقط به خاطر اینکه حقیقتی رو فهمیده. این همون حقیقتی است که صحابه برگزیده میشن. اینجاست که برخی معتقدن اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله رو خداوند برگزید. یکی یکی اینها برگزیده شدن و اینها مهرهایی هستن که واقعا به عنوان مخاطبین اول، شاگردان اولیه این مکتب و الگوهای واقعی برای سایر مسلمانان هستند. بر همین اساس میبینید ابو حذیفه در تمام این رنج ها رو در دوران مکی پشت سر میذاره، شکنجه ها رو، سختی ها رو، و فقط برای اینکه بتونه حقیقت دین رو در خودش و خانواده خودش حفظ بکنه. خب شما نگاه کنید، خب پدرش عتبه هست، برادرش شیبه ابن ربیعه هست، خواهرش هند بنت ربیعه هست، اون دامادشون ابو سفیان هست، از اون ور پدرزنش شما نگاه کنید سهیل ابن عمرو هست. همه اینا رو شما کنار هم بذارید، اون عقل میپذیره ایشون اسلامی رو بپذیره، دین رو بپذیره به خاطر شهرت، قدرت، ثروت یا به خاطر منافع دنیوی؟ نه، یک حقیقتی رو فهمیده، همه چی رو پشت پا زده، همه چی رو کنار گذاشته و همه چیز رو رها کرده. ما وقتی که نگاه میکنیم به زندگی و شرایط ابو حذیفه متوجه میشیم که ایشون مازاد بر اصحاب دیگه یک سری رنج‌های دیگری را هم کشیده، یک سری سختی‌های دیگری رو کشیده که اصحاب دیگه این سختی‌ها و رنج‌ها رو نکشیدن. چرا که خانواده ایشون در رأس مقابله با اسلام هست و تمام تلاششون اینها میکنن برای اینکه بتونن جلوی اسلام رو بگیرن. حالا ایشون جزو شاگردان پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هست، باز میبینه شرایط رو، میبینه رنج‌ها رو، میبینه فشارهایی که بر برادران و خواهران مسلمان خودش وارد میشه از طرف خانواده خودش و از طرف وابستگان خانواده خودش.
همه اینها نشون میده که واقعا چقدر شرایط سخت هست و چگونه میشه این شرایط رو فکر کرد. مثلا ما وقتی صحبت از ابوجهل میکنیم، صحبت از عتبه میکنیم، اینا رو میبینیم مثلا کنار هم هستن. عقبه ابن ابی معیط، اصلا میبینیم اینا یک مجموعه از سران قریش. شما تصور کنید امپراتوری های قدرت در قبایل قریش که در برابر حرکت حقیقت دین وایستادن. و جالب اینجاست این نکته‌ای که خیلی زیباست در این مسئله اینه که اینها وقتی که میخواستن با پیامبر صحبت بکنن، قریشی‌ها می اومدن مثلا بهترین فرد خودشون میفرستادن که آدم اهل گفتگو، اهل سخن بود، به اصطلاح ما گفتگوی تمدن ها رو راه مینداخت. من نمیدونم واقعا چجوری میشه چیز کرد این سخن رو اشاره کرد بهش. میگن که وقتی که اون شخص مثلا اومد با پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم صحبت کرد، عتبه ابن ربیعه خب بالاخره آدم فهمیده تری بودی، پدر همین ابو حذیفه، ببین با پیامبر خدا چی صحبت میکنه. میگه یا ابن اخی، پسر برادر من، تو اومدی برای قوم خودت میگی امر مهمی رو آوردی باشه، اما این کار تو سبب شده جماعت ما به هم بخوره، بالاخره خواب ما پریشان بشه، خدایان ما و دین ما مورد اهانت و تمسخر قرار بگیرن و بالاخره خیلی از به نسبت به دین آبا اجدادیشون دارن کافر میشن و خودت هم بهتر میفهمی چه اتفاقی افتاده. اگر تو راست میگی واقعا دنبال چی هستی، اگر میخوای که حرفت شنیده بشه، حرفت ما گوش بکنیم، بیا بالاخره بهت مال دنیا میدیم، بهت ثروت میدیم، هر چی بخوای ما بهت میدیم، شرافت میدیم، مثلا سروری بزرگی ما مال تو، هم تو رهبر و رئیس همه ما باش، ولی دست از این کار بردار. پادشاهی میخوای، پادشاهی عرب رو برات فراهم میکنیم، بر کل عرب پادشاهی بکن. و بالاخره با این وسوسه ها شروع میکنه با رسول خدا صلی الله علیه و سلم صحبت کردن. این نشون میده که عتبه که پدر ابو حذیفه است که باز خودش در رأس همون مشرکین و سران قریش هست، چگونه اهل گفتگو بوده. بالاخره به هر طریقی میخواد رسول خدا صلی الله علیه و سلم رو قانع بکنه. پول میخوای، ثروت میخوای، شهرت میخوای، همسر میخوای، پادشاهی میخوای، آیا قلبت نگرانه، دلت شکسته است، یتیمی کشیدی، باشه همه چی رو ما جبران میکنیم، اما تو بیا دست از این کارها رو بردار. اما رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که حرفای عتبه رو میشنوه و این سخنان رو میشنوه، جز آیات الهی چیزی دیگه برای اون نداره. آیاتی که حکایت میکنه که من اومدم برای اینکه شما رو از تاریکی، از جهالت، از ظلم، از خرافات، از شرک، از ستم، از بدبختی، از بردگی در برابر انسانها خلاص بکنم تا شما رو به سوی نور الهی بیارم. من نیازی نه به این قدرت و شهرت و ثروت و این امکاناتی که شما دارید. من فقط و فقط هدفم اینه، اون چه که مقصود من اینه، نجات شما از اوهام شرک و خرافات و ضلالت و بدبختی به سوی نور هدایت هست. خب طبیعیه که یه سری عوامل هست که افراد نمیتونن حقیقت رو بفهمن. تا همینجا مطلب داشته باشید. ادامه داستان رو انشاءالله در جلسه بعد خدمت شما عزیزان ارائه خواهیم داد. تا اون موقع خدا یار و نگهدارتون باشه.